بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و کفى و سلام علی عباده الذین اصطفى. اما بعد، بینندگان عزیز و ارجمند شبکه جهانی شارجه، خدمت شما عرض ادب و احترام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه آداب عبادت در خدمت شما حاضر هستم. امروز در مورد یکی از مسائل بسیار مهم که هر یک از ما مسلمانان با اون مواجه هستیم و اون هم حسن جوار یا همسایگی است. خوبی کردن به همسایه، با همسایه خوب بودن، آدابش چیه و ما چگونه باید با یک همسایه برخورد بکنیم. حالا این همسایه ممکنه از اقوام و خویشان باشه، ممکنه از اقوام و خویشان نباشه، اصلا ممکنه مسلمان هم نباشه. یک انسان مسلمان چگونه باید رفتار بکنه و چگونه همسایه خوب رو انتخاب بکنه؟ اولا آدابی که هر انسان مسلمان باید خودش رو بدان آراسته بکند، اولا اختیار همسایه صالح و نیکوکار. هر کدام از ما وقتی که میخواییم جایی سکنا بگزینیم و جایی مسکن انتخاب بکنیم، خب همچنان که به دنبال مسکن خوب هستیم و جایگاه خوبی هستیم، باید دقت کنیم در انتخاب همسایگان. ببینم همسایه ما کیه؟ سوال و پرس میکنه انسان که این همسایه‌ای که در بغل خونه من میخواد یا در بغل خونه من ساکن هست یا حالا یک کمی دورتر کلن همسایگانی که دور و بر من هستند چگونه افرادی هستند. پس انسان مسلمان باید اونچنان که دنبال یک مسکن خوب هست و مسکن مناسب و راحتی است، باید به دنبال انتخاب همسایگان خوب هم باشه. زیرا هر همسایه خب ممکنه از اسرار زندگی شما مطلع بشه، یا اینکه هر انسانی خواه ناخواه احتیاج پیدا میکنه به همسایه‌اش و اگر این همسایه صالحی باشه، انسان‌های نیکوکاری باشن، انسان‌های خوبی باشن، به انسان کمک میکنند. اون غم و غصه هایی که انسان ممکنه باش در این دنیا مواجه بشه از او کم میکنند. بار اون سختی و مشقت زندگی ممکنه از او کم بکنن. حالا اگر همسایه بد باشه، باز مشکلات بالای مشکلات بیشتر میشه، گرفتاری ها بیشتر میشه و چه بسا ممکنه سبب شقاوت بدبختی اون طرف بشن. رسول خدا صلی الله علیه و سلم در این باره میفرمایند اربع من السعاده، میگه 4 چیزی که از سبب خوشحالی است، سبب سعادت و خوشبختی است. المرأة الصالحه، یکی زن صالحه، زن نیکوکار. و المسکن الواسع، و مسکن واسع و وسیع، خونه بزرگ. و الجار الصالح، و همچنین همسایه صالح و نیکوکار. و المرکب الهنی، و سواری خوب، ماشین خوب، سواری خوب. حالا هر زمان و هر به حساب وقتی چیزی میطلبد و وسیله است. و باز رسول خدا صلی الله علیه و سلم میفرمند و اربع من الشقا، و 4 چیز از شقاوت و بدبختی است. المرأة السوء، زن بد. و الجار السوء، همسایه بد. و المرکب السوء، و سواری بد. و المسکن الضیق، و همچنین مسکن و خانه تنگ، خانه‌ای که کوچیکه. انسان وقتی که یه خونه کوچیکی داره، جا و مکانی نداره و عائله‌ش هم بزرگه، خب این شقاوت، گرفتاری، روز به روز گرفتاری بیشتر میشه، روز به روز جنگ و دعوا و بدبختی. و به همین خاطره که یک مثالی هست در زبان عربی، میگن الجار قبل الدار، همسایه قبل از خونه. یعنی انسان همسایه خوب قبل از اینکه خونه انتخاب بکنه که همسایه خوب انتخاب بکنه. الجار قبل الدار، همسایه قبل از خونه.
پس این مثال در زبان عربی مثال جالبی است. الجار قبل الدار. پس ما دقت بکنیم برای انتخاب همون همسایگان و همچنین انتخاب خونه خوب. از دیگر آداب همسایگی نیکو کردن و خوبی کردن به همسایه است. احسان کردن به همسایه. خداوند در قرآن کریم در آیات بسیاری مسلمانان رو تشویق و ترغیب کرده به نیکوکاری و احسان به همسایه. خداوند می‌فرماید و بالوالدین احسانا و بذی القربى والیتامى والمساکین والجار ذی القربى والجار الجنوب. به پدر و مادر نیکی کنید، به خویشاوندان نیکی کنید، به یتیمان و مساکین خوبی کنید. والجار ذی القربى، به همسایه‌ای که از خویشانت است و همسایه‌ای که از خویشانت نیست، دوره، قوم خویشت نیست ولی همسایت است، به اونها نیکی کن. و رسول خدا صلی الله علیه و سلم در حدیث صحیح می‌فرمایند من کان یؤمن بالله والیوم الاخر فلیحسن الی جاره. کسی که ایمانی به خدا و ایمانی به فردای آخرت داره پس به همسایه‌اش خوبی بکنه. پس خوبی کردن به همسایه اجر و پاداش داره. خوبی کردن، نیکی کردن هیچ وقت بی پاسخ نمیمونه. هل جزاء الاحسان الا الاحسان؟ جزای خوبی جز خوبی چیزی دیگری نیست. پس حتما انسانی که خوبی میکند خوبی خواهد دید. تو نیکی میکنو در دجله انداز که ایزد در بیابان دهد باز. تا کاریت نباشه، تو فقط وظیفت اینه که خوبی بکنی. دیگه اجر و پاداشش با خداوند خودش اجر و پاداش تو بهت میده. انسان وقتی که نیتش صالح باشه، نیت خوبی داشته باشه، طبق همون نیتش اجر و پاداشش رو خواهد گرفت. در روایت دیگری ما داریم که من کان یؤمن بالله والیوم الاخر فلیکرم جاره. کسی که ایمانی به خدا و ایمانی به فردای آخرت داره همسایه‌اش رو گرامی بدارد، اکرام بکند. اکرام کردن این هم خوبی کردن. اونو گرامی بدار، بهش احسان کن، نیکی کن، خوبی کن. از دیگر آداب همسایگی اینه که هر اون چه که انسان برای خودش دوست داره برای همسایه‌اش دوست بداره از چیزهای خیر و خوب. گاهی چیز بد برای همسایت نخواه. اون چنان که برای خودت ناپسند میدونی و خوشت نمیاد برای همسایت هم همینطور باشه. هر اون چیزی که برای خودت دوست داری برای همسایت هم دوست داشته باش. رسول خدا صلی الله علیه وسلم میفرمایند که حدیثی که در بخاری مسلم اومده والذی نفسی بیده لا یؤمن عبد حتی یحب لجاره ما یحب لنفسه. میگه قسم به اون خدایی که جان من در دستشه، هرگز ایمان هیچ بنده ای کامل نمیشه تا اینکه دوست بدارد برای همسایش هر اون چی که برای خودش دوست میدارد. اسلام دین خیرخواهی است، دین خوبی است. هیچ وقت اسلام بد نمیخواد. اسلام دین بدخواهی نیست. دین نفرت و کدورت و حسادت و کینه نیست. اسلام دین سلامت هست، دین خوبی هاست، دین اخلاق، دین رفتار خوب هست. پس ما باید سعی کنیم برای دیگران هر اون چی که برای خودمون دوست داریم برای اونها دوست داشته باشیم و این تأکیدی است بر حق همسایه. و اگر اینطور نباشه و این شخص خیرخواه همسایش نباشه ایمانش ناقص هست، ایمانش کامل نیست. پس هرگز
برای همسایت شر نخواه و بدخواهی نکن. انسان باید همیشه خیرخواه دیگران باشه. پس خیرخواهی یکی از اصول اسلامی است که انسان خیرخواه باشه. از دیگر آداب همسایگی اینه که تمام حقوق که یک مسلمان بر گردن مسلمان حق داره، تمام این حقوق رو رعایت بکنه. زیرا همسایه اولاتر هست و محق‌تر هست به این چیز. پس در هر صورت باید به همسایه خوبی کرد. اگر بیمار شد عیادتش بکنه، اگر عطسه کرد تشمیتش بکنه. مثل وقتی عطسه کرد گفت الحمدلله، بهش بگی یرحمک الله و نصیحتش کنه. اون چی که به خیر و صلاح همسایه است، خیرخواه همسایه باشه. اگر دعوتش کرد دعوتش رو اجابت بکنه و از اهل و خانواده همسایه‌اش دلجویی بکنه، تفقد بکنه، وارسی بکنه به اونها. اگر همسایه در سفر هست یا جایی رفته به اونها سر بزنه، اگر کاری دارن کارشون رو انجام بده و همچنین بعد از مرگ همین کار رو بکنه و جنازهش رو تشییع بکنه و دعا بکنه برای او و همچنین هر چی که به خیر و صلاح اوست اقدام بکنه براش و سایر حقوق دیگر که انسان میتونه انجام بده باید انجام بده. از دیگر آداب رعایت همسایگی اینه که انسان هرگز اذیت و آزار همسایه نکنه. سعی بکنه همسایه‌اش از اذیت و آزار او در امان باشه. به همسایه بدی نکنه، مورد اذیت و آزار قرارش نده. رسول خدا صلی الله علیه و سلم میفرمایند والله لا یؤمن، والله لا یؤمن، والله لا یؤمن. 3 بار این قسم رو تکرار کردن. میگه به خدا قسم که ایمان نمیاره، ایمان نداره. به خدا قسم که ایمان نداره. 3 بار این جمله رو تکرار فرمودند. اصحاب فرمودند قیل من یا رسول الله، اینها چه کسی هستند ای رسول خدا؟ رسول خدا صلی الله علیه و سلم الذی فرمودند الذی لا یأمن جاره بوائقه، اون کسی که همسایه‌اش از اذیت و آزار او در امان نباشه. خیلی بده. الذی لا یأمن جاره بوائقه، اون کسی که همسایه‌اش از شر و خطر او در امان نباشه. در روایت دیگری ما داریم پیامبر صلی الله علیه و آله میگه لا یدخل الجنه من لا یأمن جاره بوائقه، هرگز وارد بهشت نمیشه کسی که همسایه‌اش از شر و عذابش و خطراتش در امان نباشه. این اگر شما اذیت و آزار همسایه بکنید ممکنه این سبب بشه که وارد بهشت نشید، چون خیلی خطرناکه و این دلالت بر بزرگی حق همسایه میده که چقدر حق همسایه بزرگ است در اسلام و باید انسان سعی بکنه اذیت و آزاری به همسایه نرسونه و این اذیت و آزار جزو گناهان کبیره هست. پس ما باید سعی کنیم که هرگز اذیت و آزار به همسایه نرسونیم و دقت بکنیم که حقوق همسایه را رعایت بکنیم و دائم در فکر راحتی همسایه باشیم، نه اینکه اذیت و آزار همسایه برسونیم. از دیگر آداب رعایت همسایگی اینه که انسان اگر از طرف همسایه ممکنه اذیت و آزار بشه صبر بکنه بر اذیت و آزار.
رسول خدا صلی الله علیه و سلم میفرمایند ان الله عز وجل یحب ثلاثه و یبغض ثلاثه. میگه رسول خدا صلی الله علیه و سلم میفرماید خداوند 3 کس را دوست داره و 3 کس رو دوست نداره و از اونها بدش میاد. از جمله کسانی که خداوند اونها را دوست داره، یکی از اونها پیامبر صلی الله علیه و آله میفرماند رجل کان له جار سوء یؤذیه فیصبر علی اذاه حتی یکفیه الله ایاه بحیات او موت. از جمله کسانی که خداوند اونها را دوست داره، یکیش اینه که میگه مردی که همسایه‌ای بدی داره و اذیت و آزار میکنه به همسایه‌اش و اون صبر میکنه، در مقابل اذیت و آزار همسایه صبر میکنه بر اون اذیت و آزارش تا اینکه خداوند او رو کفایت بکنه، حالا یا به زندگی یا مرگ اون طرف. یعنی اگر انسان صبر بکنه و اذیت و آزار همسایه رو تحمل بکنه، این خودش اجر داره انسان و پاداش داره. از دیگر آداب رعایت همسایگی بزرگداشت حرمت همسایه و از ناموس او حفاظت کردن و خیانت نکردن به همسایه هستش. حالا این رعایت این حقوق که انسان حرمت همسایه را نگه بدارد، از ناموس او حفاظت بکنه و خیانت نکنه، انشالله در برنامه آینده دنبال خواهیم کرد، چون وقت برنامه ما در اینجا به اتمام میرسه. انشالله در برنامه آینده این مورد رو اشاره خواهیم کرد. تا اینجا امید است که این درس مورد توجه و استفاده شما عزیزان قرار گرفته باشه. تا دیدار دیگر و برنامه دیگر همه شما یاران رو به خداوند بزرگ میسپارم. آخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.